توضیحات خواهیم داد. من بسیار مختصر امروز میگیرم، کوشش میکنم که در مدت 1 ساعت درباره 5 نفر باقی مانده بخاری را که انشالله مفصل دربارش صحبت شد، درباره 5 نفر باقی مانده یک صحبت مختصر در طول هم 1 ساعت با شما داشته باشم. خب بعد بخاری در میان کتب صحاح سته و در میان جمیع کتب حدیث، حتی میتوان گفت جمیع کتب از جانب مخلوق تدوین شده عالم، صحیح مسلم می ایستد. درباره امام مسلم ما بعضا در بعض جاها درج نمودیم، جاهایی که با امام بخاری برخورد داشت. شما فهمیدید انشاءالله الکی که امام مسلم کی است. مسلم نامش است مسلم ابن حجاج نیسابوری یا نیشابوری، از شهر نیشاپور از خراسان است. این شخص مسلم ابن حجاج به قول صحیح، به قولی که حتی مورخا در آن اتفاق دارند، در سال وفات امام شافعی یعنی در سال 204 هجری در شهر نیشاپور به دنیا آمده است. ببینید از روی تولد امام مسلم نسبت بخاری تخمین 10 سال جوانتر است. 10 سال جوانتر است. از این خاطر است که گفتیم امام بخاری در صف قطار استادای امام مسلم حساب میخورد. مسلم معلومات ابتدایی را در شهر نیشابور گرفته است که این شهر با علما و با فاضلا و با عارفا و با ادیبای خودش مشهور عالم است. شهر نیشابور یک زمان مرکز علم حدیث گشته بود. اسحاق ابن راهوی استاد بخاری، محمد ابن یحیی زحلی استاد بخاری و دهها و صدها نفر محدثای بزرگ در نیشاپور تولد شده بودند و در نیشاپور زندگی و عمل میکردند. حلقه های درسی به نهایت زیاد بود، تعلیم و تدریس درس به طوری باید شاید بود. از همین خاطر استادای ابتدایی امام مسلم همون کسایی است که بخاری از نزدش علم آموخته است، از جمله همون محمد ابن یحیی زحلی. امام مسلم از محمد ابن یحیی زحلی حدیث های زیادی را برداشته است. بعدا به خاطر تکمیل علم و دانش خویش به سفر برآمد. در مدت چندین سال در عراقین یعنی در بصره و بغداد، در شام، مصر، حجاز با شیخان حدیث، با بزرگانی که حدیث روایت میکنند همنشینی کرد، از اونها حدیث برداشت. و خود امام مسلم میگوید که من همین مسند صحیح خودم از میان 300,000 حدیث که جمع آوری کرده بودم اختصار کرده و جدا نموده نوشتم، تدوین کردم. صحیح امام مسلم دارای 7457 حدیث است. از بخاری گفتیم 7563. همه چیزایی که من میارم، رقم هایی که میارم، این رقم های تحقیق شده آخر است. برای ما بودا بعضی بودا شبه نزنه که هر خیل سخنو میشنویم. رقم های تحقیق شده آخره که کتاب ها موافق آن چاپ میشوند، هر یک حدیثی این بزرگوارا رقم گذاری میشود، همین رقم های آخری تحقیق شده همیا هستند. یعنی که در صحیح بخاری 7457 حدیث جمع آوری شده است. 7457 حدیث. صحیح مسلم در پهلوی صحیح بخاری می ایستد. حتی بعضی از بزرگان، بعضی از علما صحیح مسلم از صحیح بخاری هم بالا گذاشتند. مثلا محدثین مغرب، محدثای جانب مراکش، الجزایر، تونس و امثال این تا به امروز ادعا میکنند که صحیح مسلم از صحیح بخاری بالاتر است. یک شخص بسیار بزرگ، پدرش از اولیاء الله است، احمد ابن حمدون قصار، میگوید از ابوالعباس احمد ابن عقده سوال کردم که کی عالم تر است؟ گفتم بخاری و مسلم.
گفت بخاری عالم بود، مسلم هم عالم بود. میگه گفتم یا شیخ فهمیدیم که هر دوشم عالم هستند، کدامش بالاتر از مرتبهش؟ باز میگه همین سخن تکرار کرد که هر دی اینا عالم هستند. وقتی که بسیار مکررا سوالش کرده میگه که نزد تو کدامش مرتبهش بالاتر است؟ شیخ ابن عقده گفت که بخاری در روایات از شیخان شام خطاها دارد، غلطها دارد. مثلا یک شخص هم نامش نوشته است بخاری از راویای شام، هم کنیه‌ش، هم به نامش معروف است هم به کنیه. بخاری گمان کرده است که این یک آدم نه، دو کس هستند، یکیش از دیگرش روایت کرده است، هم نام آورده است هم کنیه، در صورتی که در صحیح مسلم چنین غلط دیده نمی شود. پس میگه نزد من صحیح مسلم از صحیح بخاری بالا بایستد. البته این سخن اگر تحقیق کنیم اصل ندارد. چرا؟ زیرا در صحت هیچ کتاب غیر قرآن با صحیح بخاری برابر نمی شود. زیرا شرط بخاری شرط قوی تر است. البته کتاب مسلم بعضی فضیلت ها دارد. یکی از فضیلت هاش انمی است که هیچ شخصی را هم به نام هم به کنیه ذکر نکرده است. دیگر آن که حدیث های مسلم همش یک جا جمع آوری شده‌اند. برای شخص محقق از صحیح مسلم پیدا کردن حدیث آسانتر است نسبت به پیدا کردن حدیث از صحیح بخاری. بخاری به هر یک باب تقسیم کرده است حدیث ها را. مثلا یک حدیث در یک باب یک کتاب است، با مثل همون حدیث هم میبینی در یک کتاب دیگر در یک باب دیگر. در صورتی که مسلم تمام حدیث هایی که از شخص های گوناگون روایت میشوه همه را در یک باب جمع میاره، همه را در یک باب جمع آورده است. پس پیدا کردن حدیث از صحیح مسلم بسیار آسانتر است. سببش هم علما در چی میبینن؟ میگویند بخاری در مدت 16 سال بیچاره در بالای شتر، در بالای اسب در مساجد نشسته و صحیحش مینویست، در صورتی که مسلم همه حدیثا را جمع کرد گرفت آورد به نیشاپور و بعد به حضور خسرو در خانه و در مسجد نشسته یک یک نویسون. از همین خاطر حسن صناعت مسلم میگن بهتر است و بالاتر است. حتی یک نفر دیگر ادعا کرده است از ابو شیخای نیشاپور، میگوید در بخاری احادیث معلقه زیادند. بله، حدیث معلقه بخاری که یک باره از پیغمبر یا از یگان صحابی بدون اسناد با ترک اسناد روایت میکند زیادند. زیاده از 10,000 حدیث معلقه بخاری دارد، در صورتی که در امام مسلم مقدار همینو به نهایت اندک است، بسیار کم است. دیگر اینکه شیخ ابو علی نیسابوری است، ابو علی حسین ابن علی نیسابوری، یکی از علما از حفاظ است. دیگر اینکه میگوید در بخاری حدیث های غریب زیادند. حدیث غریب حدیثی را میگویند که در یکی از طبقه های راویان یک راوی فقط روایتش کرده باشد، همین حدیث غریب است. مثلا از یک صحابی روایت کردن، یا که شاید در دوره صحابی یک نفر نبودن اما از یک چند صحابی یک نفر تابعی روایت کرده است، همین حدیث غریب میگن. در صورتی که ادعا کرده است که در مسلم گویا که حدیث های غریب نیست، در صورتی که خطا میکنه، واقعا خطا میکنه. حدیث های غریب در مسلم هم زیاد هستند. اما انما الاعمال بالنیات این حدیث غریب است، خواه بخاری روایت کرده باشد خواه مسلم، زیرا هر دم و تمام کسایی که روایت کردن همه فقط از عمر ابن خطاب رضی الله عنه روایت کردن، از یک صحابی. یا حدیث معروفی را که یک چند جمعه پیشتر من به سمع شما میرساندم، یادتون باشه حدیث آمدن حضرت جبرئیل علیه السلام نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم، اما حدیث غریب است، او روایت مسلم است، فقط از حضرت عمر روایت شده است، پس غریب مطلق است. وقتی که یک صحابی روایت میکنه حدیث، او حدیث عادی نه، حدیث نسبی نه، غریب نسبی نمیشود، غریب مطلق میشود. پس این ادعاهایی که میکنن خاصتا مردم نیشاپور و شیخای نیشاپور اصل ندارد. همه اینا را همین یک شرط بخاری میپوشاند. چرا میگوییم که صحیح بخاری از صحیح مسلم صحیح تر است؟ زیرا که در احادیث معنعن
حدیثی که ام فلان گفته روایت می شود از فلانی. در همین حدیث ها بخاری شرط گذاشته است که شخصی که حدیث به عنعنه روایت میکند باید حتما با همون شیخش لقا داشته باشه. از کسی که روایت میکنه همون قطعی وخری داشته باشه، دیده باشش، در یک مجلس همراهش داشته باشد. در صورتی که امام مسلم این شرط قبول نداره، میگه همین معاصر باشن، در یک عصر زندگی کنند، اگر چنده که لقای بین اینها ثابت شدگی نباشد هم حدیث روایتش درست است میگوید. پس این شرط مسلم ضعیفتر است. دیدید بعضا حالت بشود که دو نفر معاصر هستند، در یک شهر زندگی میکنن، اما لقای بینشون واقع نمیشود، همدیگر قطعی در نصیب نبوده است، در یک جا همنشینی نمیکنن. در تاریخ زیاد اثبات شده است. از همین خاطر میگن که بخاری صحت حدیثش بالاتر است، جای اول میایستد، اما امام مسلم در پهلوش است. حتی ابن کثیر، خطیب بغدادی و دیگر بزرگان از ابو علی نیشاپوری روایت میکنن که گفت ما تحت ادیم السما اصح من کتاب مسلم. ما تحت ادیم السما اصح من کتاب مسلم. در زیر ادیم آسمان صحیحتر از کتاب مسلم یگان کتاب وجود ندارد. خیلی ما ایرا بچه تعویل میکنیم با اون که همشهریخ چه دستگیری کرده سختتر، همشهریخ چه بیشتر دوست داشته است. اصلا نیشاپور گفتیم بسیار جای بزرگ است و مردم نیشاپور هم با عالماش و با بزرگاش افتخار میکنن. حتی یک نفرش گفته است و ماذا یصنع المرء ببغداد و کوفان و نیسابور فی الارض کالانسان فی الانسان. مردی به عقل میگه، مردی به علم دانش در بغداد و در کوفه چی کار میکند، در صورتی که این شهر نیشاپور ما مثل گهورک چشم در چشم انسان است، مثل گهورک چشم. همه گهورک چشم چقدر عزیز است، چقدر قیمت است. علم نیشاپور هم میگه در عالم اسلام همون خیلی عزیز قیمت است. پس مردی عاقل در بغداد و در کوفان چی گم کرده است که میگرده؟ باید در نیشاپور باشد. از همه خاطر به همون محبتی همشهرگی مسلمه بالاتر گذاشتند و الا در صحت بخاری بالاتر است. شاه ولی الله دهلوی وقتی که درباره کتب صحیح روایت میکند با طبقات، با 5 طبقه طبقه بندیشون میکند، من گمان میکنم که 1-4 هفته پیش از این در این مسئله ما صحبت کردم، دیم تکرار نمیکنم. و در اونجا یک نظم را آورده است بسیار عالی از یک محدث: تنازع القوم فی البخاری و مسلم لدی، یعنی ای زین یقدم، فقلت لقد فاق البخاری فی صحه کما فاق فی حسن صناعت مسلم. شیخ میگه که در نزد من مردم نزاع کردند، بحثشون شد در موضوع بخاری و مسلم که کدامش بالاتر است، کدامش مرتبهش بلندتر است، آیا بخاری دست بالا است یا مسلم؟ میگه در جواب گفتم که در مسئله صحت حدیث بخاری فوق است، بالا است، اما در مسئله حسن صناعت حدیث مسلم بالاتر است، سلکی مسلم زیباتر است. گپ همی است، یعنی که هر دو این کتاب ها بزرگترین کتاب های حدیث حساب میخورند و صحیح ترین کتاب ها بعد قرآن عظیم شأن هستند. اکنون مرتبه امام مسلم برای ما و شما روشن شد. ببینید مسلم که خود اهل علم بود، انما یعرف ذا الفضل من الناس ذووه، شخصای صاحب فضل از میان مردم فقط هم سنگهاشون میشناسند، کسایی که با اونا برابر هستند. با وجود این بزرگی، با وجود این عزت، مسلم در وقت زنده بودنش معروف و مشهور بود. ابو حاتم رازی و ابو زرعه رازی که 2 نفر از بزرگترین اصحاب جرح و تعدیل حدیث هستند، میگویند که در عصر خود از مسلم بزرگتر محدث نگذشته است در صحت حدیث. یعنی در عصر، در زمان خودش کسای زیاده بودن که مسلم بر بخاری حتی مقدم میدونستند. اما شما بزرگی این مرد ببینه که گفت
یا ابو عبدالله وقتی که به بخاری مراجعت کرد، یا ابو عبدالله دعنی ان اقبل رجلک، ای ابو عبدالله گفت اجازت بده بگذار مرا که پاها تبوسه کنم. خودش اینقدر مرتبه و منزله داره، در پیش مردم نمیگه ای او بخوریش کیه او هیچ گپ نیست، نه مثل که امروز در میان ما مروج است، نه میگه بگذار من پای تو را بوسه کنم. ای استاد استادان، ای سید محدثان، ای طبیب حدیث در علتش، این قول امام مسلم است. تو همین درجه جوان مرد بود، مقیر بود، اقرار میکرد، بزرگا را میشناخت. وقتی که امام بخاری در نیشاپور به همون امتحان ها گرفتار شد، شیخ محمد ابن یحیی زحلی چنان که ذکر کردیم فتنه را بر ضد بخاری ایجاد کرد. اول شخصی که از امام بخاری پشتیبانی کرده است مسلم است، سخت پشتیبانی میکرد. حتی بعد خارج شدن بخاری از شهر نیشاپور، بار هنگام درسی حلقه درسی محمد ابن یحیی زحلی، محمد ابن یحیی زحلی گمان کرد که اکنون غالب شدم، به غلبه رسیدم. متاسفانه بعضی مردم کم نظر هستند، به خاطر یک وظیفه و منصب یا دور ساختن یک حریف خود خیال میکنن به مراد و مقصد رسیدیم، در صورتی که بالای نام خودش محمد ابن یحیی زحلی یک خط سیاه کشید، خش داغدار کرده است. گفت هر کسی که همو قول بخاری را قبول دارد، معتقد است مثل بخاری که لفظ انسان به قرآن مخلوق است، مجلس ما را ترک کند. امام مسلم از جا خیست، از مسجد خارج شد، آمد به خانه‌اش. حدیث زیاده گفتیم از زحلی جمع کرده بود، تمام احادیثی که از زحلی جمع آورده بود همش گرفت در یک جزودان انداخت، به خانه زحلی را فرستاد. مسلم یگان حدیث از زحلی روایت نکرده است، نه در صحیح خود و نه در یگان کتاب دیگرش. ببینید بخاری 34 حدیث از زحلی داره، همون حدیثایی را که از زحلی در صحیحش آورده بود دیگر خارج نکرده است. اما مسلم که هنوز همه را جمع آوری نکرده بود، حدیثای زحلی را یک سگذاشت دیگه قبول نکرد. مادام که زحلی به یک تکبر گفت که کسی عقیدهش مثل عقیده بخاری است، پس حدیث من بر وی حرام، مسلم نگاه کنه جوان مرد حدیثش روایت نکرد. تا آخر بین زحلی و بین مسلم یگان رابطه دیگه برقرار نبود به عیب زحلی. اما مسلم الحمدلله و المنه نام خودش در تاریخ گذاشت با خطهای زرین. هر جا که بخاری میگویند در پهلوش مسلم هم میشنویم، هر جا صحیح بخاری میگن در پهلوش صحیح مسلم هم هست. از این بالاتر صحیح ترین حدیثایی است که متفق علیه هستند، یعنی بخاری و مسلم از یک کس روایتش کردیان. امام مسلم در شهر نیشاپور با عزت اکرام زندگی میکرد، احترام زیادی داشت، حلقه درسی داشت. باره از یک حدیث سوالش کردند در ماه رجب، 24 ماه رجب، یک 5 روز دیگر مونده بود است به اتمام ماه رجب. سوالش کردن، حدیث به یادش نآمد. آمد بعد نماز خفتن به خانه، به اهل بیتش گفت که مرا خلل نرسونه در حجرم. گفتند یا شیخ یک محب در یک سبد برات خرما آورده است، هدیه خرما هدیه آوردیم. گفت سبد بدروره، سبد آورد در نزدش ماند، گفت در پوشه و خلالم نرسونه. تا صبح هر یک حدیثی را که مکاشفه میکرد ای مینه سر خود امتحان میکنم. ببینید هر یک حدیثی را که مکاشفه میکرد با اسنادش یک خرما را در دهنش میپرتافت. صبح شد اما حدیث یافت با مکاشفه، سبد خرما را هم تمام شده است، یک سبد خرما را پاکیزه خورده است. این مردای خدا دوستای خدا کم خوراک بودن، دائم روزه میگرفتن. یک روز در میان مسلم، نسائی و امثال اینو روزدار بودن و روزه میگرفتن. برای همین شکم اینو امکان طعام زیاد جو کردن نداشت، قبضش گرفت. بسیاری ها میگن که به همین قبض شکم از دنیا گذشت. این به تاریخ بسیار پرشرف امام مسلم. خب وقت متنگ است،
гап бисёр аст рости, бисёр шахсои бузурган. ин шахсои аст ки на фақат олами ислом балки ҷаҳониён бо ино ифтихор мекунанд. хуб, мегузарем ба китоби сеюм ки дар сиҳат дар мавзеи сеюм гузошта шудааст. китоби сунани имом насоӣ, احمد ابن شعیب نسائی، جای تولدش شهر نیساست. این شهر نیسا الحال خراب شده است. خرابهاش در نزد شهر اشخاباد تا حال موجودند. یک چند کیلومتر از اشخاباد شرقتر باشد همونجا خرابه‌های شهر نیسا موجود هستند. شهر نیسا یک مرکز بسیار قدیمی است. حتی یک زمان دولت پورتها بود، دولت پرفیا. همین نیسا پایتخت اونا بود. نسائی در همین شهر نیسا تولد شد. بعداً به خاطر طلب حدیث خارج شد. ممالک زیادی را به سیر و سفر گشت، احادیث زیاد جمع آورد. عاقبت الامر در شهر مصر مسکن گزید، به تدریس و به تعلیم حدیث مشغول گشت. امام نسائی سال تولدش 215 است. از میان محدثا، همین محدثای صحاح سیته، جوانترینشون امام نسائی است. سال 215 هجری تولد شده است. امام نسائی یک مردی بینهایت زیبا بوده است، بسیار به حسن جمال، ثروت زیاد خدای تعالی براش عطا کرده بود، محبوب بود. به هر کجا که میرفت حتی شاهها و حاکما قبولش میکردند. حتی در یک روایت اومده است که چند مدت حاکم بود در شهر حمص، در شهر حمص فلسطین چندین مدت حاکمی هم کرده است، حاکمیت هم کرده است. یک کتاب جمع آوری کرد با نام سنن الکبری، احادیث به نهایت زیاده در بر بگرفت. بسیار کتاب بزرگ است، زیاده از 20,000 حدیث داشت. همون را آورد با حاکم رمله هدیه کرد. حاکم پرسیدش که همه حدیث هایی که در همینجا آمده اند آیا صحیح هستند؟ گفت نه. ما گفت اینجا با ابواب فقهی که روایت کردیم حدیث هایی که در بعض مذهب ها آمده است ضعیف هم که باشد روایت شو آوردیم. حاکم گفت که یک غیرت دیگر کن، از میان شما حدیث های صحیحش انتخاب کن، جداگانه مختصر کن. و از کتاب سنن الکبری امام نسائی یک کتاب تدوین نمود با نام المجتبی یا المجتنا، هر دو نامش آمده است. المجتباش معروفتر است که همه کتابی که میگم در از روی صحت در جای سیم استاد بعد صحیح بخاری و صحیح مسلم، آن همه المجتبی است یا سنن نسائی گفته می شود. از سنن الکبری فرق میکند. نسائی هم صاحب سنن الکبری است، هم صاحب همین کتاب سنن که با نام المجتبی معروف است. خب کتاب المجتبی دارای 5769 حدیث می باشد. 5769 حدیث در آن جمع آوری شده است. بسیاری محققان میگویند که شرطی که نسائی گذاشته است در رجال از شرط مسلم قوی تر است. نسائی بسیار خوردگیر بود، بسیار محقق بود. امام دارقطنی که یکی از امامای اهل حدیث است میگوید در عصر خیش در مسئله جرح تعدیل نسائی بی‌نظیر بود. در مسئله مرد شناسی نسائی حتی بعضی راویایی که بخاری روایت کرده است ایراد گرفته است. از همین خاطر بعضی راویای بخاری و مسلم متکلم فیه میگن، یعنی شخصایی که در حقش تکلم کرده‌اند. همین نسائی تکلم کرده است. دارقطنی امام نسائی یک عمر بسیار پرشرفی را به سر برد، خدمت زیاد کرد، کتاب خوب نوشت. حتی در کتاب ها در باره وقتی که ترجمه حال نسائی را میخونی بعضی خصوصیت هایی که حضرت داشت همو را ذکر کردیان. از جمله میگویند نسائی 4 زن و 2 کنیز داشت. قوه شهوانیش بسیار با قوت بود. فرزندای زیاد بعد خود باقی گذاشته است. گوشت خروز دوست می داشته است، گوشت مرغ نه. هر روز میگه یک خروز میکشتن براش، میپختن میآوردن نوش جان میکرد. امام نسائی در آخر حیات در سال 302 هجری که سین مبارکش به 87 رسیده بود،
عزم سفر حج میکند. البته که اخبار زیاد هستند، اختلاف دارن، همونش که صحیح تر است همون را برات بیان میکنم. اومد در شهر دمشق، هنگام سفر از دمشق میگذشت، در مسجد جامع دمشق مردم نزدش جمع اومدن. گفت پرسیدنش که تو چرا در فضایل علی کرم الله وجهه کتاب جداگانه نوشتی، اما در فضایل معاویه رضی الله عنه چیزی نداری ننوشتی؟ همیشه گپ‌های بیهوده و هر معنی زیاد می‌نویسند. گمان میکنم از روی نادانی است. همون بعضی عقیده‌های پوچ و فچ شیعه ها را گرفته، متاسفانه بعضی مورخای ما که نرخ سبزی و پیاز نپرسیده در کتاباشو درج میکنن، تحقیق نکرده که تو کدام درجه اساس دارد. حتی بعضی‌ها طعنه زدن نسائی را به اینکه گویا که اهل تشیع بود. نعوذ بالله. شخصی را که صاحب سنن است و کتاب این بزرگترین کتاب صحیح است، حدیث است بعد صحیحین در نزد اهل سنت و الجماعت، به عقل یافت میشوند که میگن او تشیع گرا بود. قول اصح ای است که نسائی گفت که مردکای خوب، اگر چند معاویه صحابی پیغمبر است، اما او فضل و او بزرگی و او مرتبه را که علی دارد معاویه هرگز ندارد. اگر برای مردم دمشق همه پیروی اموی ها بودن، چندین سال همه عصر اموی ها نزدیک بود. معاویه شهر دمشق بسیار آبادان ساخته است، مؤسس مسجد جامع است، مسجد همه اموی بزرگ تأسیس داده است و معاویه بسیار شخصی محبوب در نزد مردم شام است. وقتی که سخن مردم عوام شنیدند، احاطش کردند، به حد موج سفید 87 ساله را تکوب کردند. حتی در کتابا اومده است که در مایه هاش بسیار زدند. به همون ضرب لت از دنیا گذشت. در روایات اومده است که بسیار ضعیف و بیمدار شد. دارقطنی روایت میکند که وصیت کرد، گفت مرا ببریم، نیتم حج است، به مکه بریم برسانیم. گرفتن در تخت زرین بارش کردن تا مکه بردندش. در شهر مکه وفات کرد. حتی میگویند قبرش در بین صفا و مروه است، در اون میلین اخضرین گورش کردند در یک روایت. در روایت دیگر اومده است که سال 303 هجری در سین 88 سالگی اگه دیگه معلل شده بود، دیگه بعد او ضرب لت‌ها به خود اومد، راه گشته نتونست، در شهر رمله از دنیا گذشت و در بیت المقدس به خاک سپریده شده است امام نسائی. یعنی همین شخصی بزرگوار امام علی سنت و الجماعه به عقلی و به فراستی یک عده از احمقا که خشک از تر فرق نمیکنن، فربه از خراب فرق نمیکنن، بزرگ از جاهل فرق نمیکنن، به ضرب لت گرفتار شد. ببینه این امتحان پروردگار است. دارقطنی میگوید در تاریخ ابن کثیر البدایه و نهایه هم ذکر شده است که خدای تعالی خواست که امام نسائی شهید از دنیا بروه با شهادت، بعد این قدر خدماتی که در اسلام کرده است. از همین خاطر به ضرب لت از دنیا رفت، اما شهید از دنیا گذشت. مرتبه و منزلت شهادت دریافت است این شخصی بزرگ. خب این بود تاریخی امام احمد ابن شعیب نسائی که بزرگا خاصتا محدثای احناف حنفی مذهب صحیح سنن امام نسائی را در جای سوم میگذارند، بعد صحیحین قرار دارد. خب شخص چهارم در میان اصحاب صحاح سیته امام ابو داود است. نامش سلیمان ابن اشعث سیجستانی، اصلش از سیستان است. این سیستان یک ولایت است، بسیار ولایت بزرگ، نیمروز، سیستان. ولی یک قسمش در ایران است، یک قسمش در افغانستان است و فکرم یک قسم دیگرش در پاکستان است. بین سه دولت تقسیم شده است. همین قدر یک مملکتی بزرگ است. زمین نوکارمش بیشتر است، بیابان است. بادی افغانیت میگفتن، شنیده یا؟ همون تون بادی گرد بادی که میشه و افغانیت میگن، بادی افغانی. اصلا وطنش همون جا است. جای اساسی انمی بادهای افغانی همون سیستان است. از همین خاطر وقتی که تاریخ همه بینیم مردم سیستان وطن شده از تعریف توصیفش بکنن، در صورتی که دیگرها بسیار تنقیدش بکنن.
یک شاعر بسیار قوی در هرات زندگی میکرد در عصر جامی و نوایی. یک روز به سیستان سفر میکند، از همون جمعیه به درجه دیگه دلخورش است که بسیار سخنهای قبیح و ناسزا در حق سیستان مینویسد که یک وطن بی آب و بی گیاه، آیا همین وطنی هست که در همینجا زندگی کنی؟ من افسوس میخورم به حال این مردم که عمر عزیز خودشون بیهوده در سیستان میگذرونند. قاضی سیستان یک پسر داشته است، او را هم شاعر بوده است، او را سختش میرسه، وطن تا تنقید کنن سخت نمیرسه. در جوابش یک قصیده می نویسه، در جواب او شاعر قصیده بسیار دراز است، از جمله تاکید کرده است که گر عیب خاک پاک سیستان کند کسی، دریا پلید می نشود از دهان صد. اگر کسی عیبی همین خاک پاک سیستان ما را عیب بگیره، حکم او حکم سگ است. همین سگ وقتی که در دریا رفت دهن زد، دریا که آب روان است، به دهن زدن سگ حرام نمیشود کو، همین ملک ما هم داغدار نمیشود. در ضمن قصیده از جمله همین ابو داود مخصوص ذکر کرده است. ابو داود افتخار مردم سیستان است، امامی که از روی مرتبه و منزلت در جای سیوم ایستاد، حتی بعضی محقق در جای چهارم، حتی بعضی محققا در جای سیوم بعد بخاری و مسلم گذاشتیانش. پس اما قصه را تمام کنیم، اگر که بعد نگه که این قصه را برای چی آورد در بین. وقتی که نوایی شعری قاضی بچه را میخواند بسیار ذوقش میتر، بسیار سخت دستگیری کرده است، از وطنش صفت کرده است، وطنش بزرگای وطن آورده است. این همه سیستان که وطنی فلانی و فلانی بود گفته، بعد دعوتش میکند. نوایی وزیر بود، وزیر سلطان حسین بایقرا، با پایتخت بهیرا دعوتش میکند، میگه تو جورا گپ زن که شعری تو با قوت است، خوب است یا شعری همون شاعر؟ میگه شعری من. نوایی میگه ای مردک خوب، تو شعری خوب می نوشته، شاعر بد هستی، و اما راستی که خاکسار نبوده ای، بسیار متکبر بوده ای. آخه تو باید از روی ادب در همین حالت میگفتی که شعری او بهتر است، تو چرا خوبی را به خودت نسبت میتی؟ گفت ایها الوزیر، عرب ها میگن که احسن و شعری اکذبها، بهترین شعرها دروغترینش است. هر کدام شعری که دروغتر است او بهتر است. آخه او مردک راست گفته است، حقیقتا وطنی ما آب ندارد، گیاه ندارد، خاک ندارد، زندگی مشکل است در اونجا، یا زندگی بدوی و بادیوی است. اما شعری من دروغ است، مادام که شعری من دروغ است، موافق همون قاعده شعری من از شعری او بهتر است. پس امام ابو داود در همین خیلی یک سرزمین زندگی کرد، بعدا به خاطر طلب علم خارج شد. هر بزرگی را میبینی برای اون که صاحب علم صاحب معرفت شود از وطن خارج میشود، تا دنیا دیده نشوی صاحب علم نمیشوی. در شهرهای زیاد گشت، حدیث زیاد جمع آوری کرد، عاقبت الامر ساکن بصره شد، در بصره اقامت گزید. امام ابو داود از محدثین بی نهایت بزرگ و معتبر است، بسیار شخصیتی بزرگ است. امام احمد حنبل حتی ابو داود وصف کرده است. در کتب تاریخ آمده است که میگویند امام ابو داود از روی نشست و برخاست، معامله با دیگران، خاموش ایستادن، حدیث کردن به امام احمد حنبل بسیار شباهت داشت. امام احمد حنبل با وکیع ابن جراح شباهت داشت، وکیع ابن جراح با سفیان ثوری شباهت داشت، سفیان ثوری با منصور شباهت داشت، منصور با ابراهیم نخعی شباهت داشت، ابراهیم نخعی با امام علقمه شباهت داشت، امام علقمه با عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه شباهت داشت. عبدالله ابن مسعود در طریق حدیث گفتن و خاموش نشستن و مردم دلالت کردن به محمد صلی الله علیه و سلم شباهت داشت. برای وصف امام ابو داود من گمان میکنم همین مقدار کافی است. امام ابو داود یک کتاب سنن نوشته است، عبارت از 4274 حدیث.
هر حدیثی را که خاموش می ایستد علما میگویند که او حدیثی صحیح است. مثل ترمذی نگفته است که ایش حدیث صحیح است، اینش حسن است، اینش ضعیف است، نگفته است. فقط حدیثایی که به نهایت ضعفش زیاد است همون را ذکر میکنه. مرسلی خفی است یا حدیثی واه است، دیگر ذکر نکرده است. اما در سنن ابو داود یک قاعده عجیب است که در یگان کتاب ها نیست. در ابتدا ابو داود همه حدیثایی را که در نزدش به شرط او از همه صحیح تر هستند او را میاره، بعد آیسته آیسته بعد او حدیثای ضعیفتر آوردن میگیره. به همین ترتیب امام ابو داود یک امر بسیار پربرکتی را دید. میگوید من احادیث خدمه ببخشید 4000 گفتم، 5274 لفظ 4000 از او خاطر در زبان آمد که خود ابو داود میگوید که من همه سنن ما از میان 500,000 حدیث اختیار کردم، 4800 حدیث نوشتم. خود ابو داود 4800ش گفته است. اما بعدتر شاید حدیث‌های دیگر هم جمع آوری شده است، به همون از ابو داود ذکر شده است. طبق تحقیقات امروزه سنن ابو داود که بسیار معروف و مشهور است، در تمام اطراف و اکناف عالم اسلام پهن می شود و چاپ می گردد، صاحب 5274 حدیث می باشد. ابو داود در شهر بصره از دنیا گذشت. یک امری بسیار با برکت دید، در پهلوی سفیان ثوری گرانده شده است. قبرش تا حالی معروف و مشهور است و مردم به زیارتش می روند. شخصیت پنجم در میان اصحاب سنن اربعه امام ترمذی است. امام ترمذی معروف و مشهور. امام ترمذی را اکثر ما و شما میدونیم، زیرا مدرسه قبل از او که استاتوس مکتب عالی قبول کند و دانشکده اسلامی گردد، نامش مدرسه به نام امام ترمذی بود. از این خاطر هممون میدونیم و ترمذی هم در پهلو ما هست، نزدیک است و با امام ترمذی مردم ما افتخار میکنن که امام ترمذی همشهری ما است. بله، امام ترمذی نامش محمد است، محمد ابن عیسی ابن سوره. جای تولدش به قول اصح یک قشلاقی هست در نزدیکی ترمذ که با نام یوغاباد یا یوغاباد در تاریخ اومده است. از همین خاطر ترمذی را بعضا یوغی هم میگن. اما از بس که ترمذ شهری بزرگ کلان است، ترمذی به همین لقب مفتخر شده، با نام الترمذی معروف و مشهور عالم گشته است. امام ترمذی در سال 1209 پا به عرصه هستی گذاشته است. معلومات ابتدایی را در خراسان گرفت، در ترمذ، بعداً در نیشاپور بود، در تمام شهرهایی که هنگام ذکر مناقب امام بخاری ما برات بیان کردیم، ترمذی در همه همون شهرها بود. از بزرگان حدیث آموخته است. امام ترمذی یکی از شاگردهای خاصه امام بخاری است. وقتی که جامع سنن ترمذی را میبینیم، در بسیار جاها میگه که من همه حدیث با محمد ذکر کردم یا در نزدش تلاوت کردم یا قرائت کردم. محمد همون امام محمد ابن اسماعیل بخاری است. هر جا که نام محمد میاره، ترمذی نام خودش محمد است، اما خودش با کنیه ابو عیسی میشناسن، ابو عیسی میگویند. هر کجا نام محمد آورده است غرضش بخاری است. امام بخاری در صحیح معروف خودش از ترمذی 2 حدیث روایت کرده است. طرفه شاگرد که در حیرت کرد استاد را. این بزرگی مردکو را ببینه، بخاری نگفت که این شاگرد ما چه من حدیث از شاگرد خودم حدیث روایت میکنم. 2 حدیث از ترمذی آورده است، در صحیح بخاری اومده است. یکی در کتاب تفسیر و یک حدیث دیگه در فضیلت امیرالمؤمنین علی رضی الله عنه از امام ترمذی روایت های همین را آورده است. حتی بخاری بعضا با ترمذی میگفته است که در همین ملاقات در یک جا نشستن‌های بین ما و تو، همچنان که تو از من منفعت میگیری، من هم همون مقدار یا حتی بیشتر از تو فایده میگیرم. با این معنا نه که من از تو حدیث می آموزم، نه. شیخ رشید احمد گنگوهی میگه غرض این است که بخاری میگه که تو یک شاگردی با لیاقت هستی، ذکی و زیرک هستی. اگر شاگرد ذکی و زیرک باشد، استاد خدا بعد سوال کردن میگیره. بیچاره استاد بعد مجبور میشه وقت شب خواب نمیکنه و کتاب میکوبه. اما اگر شاگرد که
با ذکاوت نباشه همین خطا که درسش میتی که ای بسای میگه ای حد گذشت، خودش تنبل آستا همون استاد هم تنبل میکنه، سختی خودش میکند. از همین خاطر غرض بخاری است که تو از بس که شاگرد ذکی هستی من از تو منفعت زیاد میبرم، زیرا سوال زیاد میکنی. امام ترمذی یک کتاب نوشت با نام سنن یا جامع السنن. در میان سنن اربعه کتاب جامع فقط کتاب ترمذی است. چرا جامع میگویند؟ کم کم درس هم بگذاریم. جامع در میان کتب احادیث کتاب‌هایی را میگن که 8 حکم یا 8 کتاب در خود فرا گرفته باشند: سیر، آداب، تفسیر، خب مناقب، فتن، احکام، اشراط، عقاید. 8. هر کتابی که انمی 8 جزو در خود میگیرد او را با نام جامع ذکر میکنند. ما کتاب بخاری را گفتیم جامع الصحیح، المستند، المختصر. بله، جامع الصحیح. برای آنکه کتاب امام بخاری جامع انمی 8 جزو هست. کتاب ترمذی را میگیم جامع السنن. چرا؟ زیرا انمی 8 جزو در بر میگیرد. مثلا سنن نسائی، سنن ابو داود ندارد اینا. حتی در مسئله صحیح مسلم اختلاف می رود که آیا صحیح مسلم از جامع گفته می شود یا نه. از بس که کتاب تفسیرش بسیار خرد است، تفسیر مسلم در آخری کتابش امام مسلم تفسیر آورده است، بسیار خرد است. بعضیا گفتن که این جامع شده نمیتونه، کتاب تفسیرش بسیار اندک است. اما اکثریت میگویند نه، اندک هم که باشه هست. از همین خاطر کتاب مسلم هم صحیح مسلم هم جامع است. اما در مسئله جامع بدن سنن ترمذی کسی اختلاف ندارد. یک شیخ بزرگوار سوالش کردن، گفت در نزد من صحیح جامع السنن ترمذی انور است، یعنی بنورتر است، بهتر است از بخاری و مسلم. گفتن چرا؟ گفت ای مردکوی خوب، صحیح بخاری و مسلم اگر محقق نباشی نمیفهمی، اما ترمذی هم را نوشته است بیچاره، همین نوع آموز هم که باشی ترمذی را میفهمی. این حدیث ضعیفه، این حدیثش فلانه، ایش صحیح حسن است، راوی فلانیش غریب است، فلانیش اخیل است. علما با این حدیث عمل کردن، با ایش عمل نمیکنن. انا این قول سفیان ثوری است. امام ترمذی جامعش مثل کتاب فقه وریه، تمام همه احکام را از یلا بیان میکنه. از این گذشته اگر جامع السنن امام ترمذی را انشالله در نقشه هست با خط کریلی چاپ کنند، نافهمی ها و کشفهمی هایی که متاسفانه بعد انتشار صحیح بخاری با خط کریلی و زبان تاجیکی در میان جوانای ما پیدا شد، همش رفع می شود. چرا؟ زیرا ترمذی حدیثایی را که هر یک مذهب میگیرد پی هم میورد. مثلا میویا باب رفع الیدین فی الصلاه، باب رفع الیدین فی الصلاه، باب برداشتن دو دست در نماز. باب رفع الیدین فی الصلاه. از پشت او میویا باب ترک رفع الیدین فی الصلاه، بابی ترک کردن رفع الیدین در نماز. حدیثایی را که مثلا به مذهب ما عمل میکنن او را آورده است. بابی جهر آمین، در پهلوش میآید بابی تخفیض آمین، پس گفتن آمین، یعنی بسیار سبو کرده است. از این خاطر سنن امام ترمذی بسیار معروف و بسیار مشهور است. و امام ترمذی بسیار یک شخصیت بزرگی بود. انا چه خیلی که درباره قوه حافظه امام بخاری روایت کردیم، امام ترمذی را هم خیلی یک قوه حافظه خدا براش داده بود که بسیار بسیار عجیب است. حتی وقتی میخونیم قصه ها را در تعجب میمانی. از جمله شیخ الحدیث عبدالعزیز شاه عبدالعزیز دهلوی روایت میکند در بستان المحدثین خود که یک شیخ برای امام ترمذی در 2 صحیفه حدیث میفرستد، در 2 صحیفه حدیثی نوشته. بار هنگام سفر حج امام ترمذی همون شیخ رو میخرد. اگر نوشته دیگه هست از زبان شنیدن دیگر.
یعنی که کتابتا گرفتش اما قرائتا نشنیده است. از همین خاطر التماس کرد از شیخ، گفت اما حدیثا را برای من بیان کن. شیخ گفت بسیار خوب، اما ورقایی که نوشتم اون را در دستت بگی، من از یک لب حدیثا را خوندن میگیرم تو مقایسه کن. ترمذی اومد بار خلطش کاف که فراموش کرده است، ورقا را خطش نآورده است. اگر نزد شیخ بیا بگه که ورقات در خانه ماندم، میگه خانه در بلندی اوخی ورقه که در خانه میمونی چی لازم است نباشه نوشتن، شاید غضبش کنه دیگه قرائتا هم حدیثا رو بروش بیان نکند. از همین خاطر یک حیله کرد، حیله شرعی. یک چند ورقی سفیدی تازه را در دستش گرفت، اندک دورتر شش گویا که هم حدیثا نوشتگیان. بعد گفت حضرت اینا نگه دارو. بعد حضرت یک حدیث را قرائتا در نزدش گذراند. این همین بله میگه با قلمش در دستش گویا که همون را قلم خطی گذرانده است. ناخواست چشم شیخ با ورقا غلطی دید، ورقی سفید، گفت کو اینجا بیار. وقتی از دستش گرفت حالا دید غضبش کرد، گفت اما تستحی منی، آیا از من شرم نمیداری؟ شرمنده ای چی کار است میکنی؟ گفت یا شیخ قصه کوتاه این خیلی کار شده است، اما ما همون حدیثایی را که الحال قرائتا برام بیان کردی همش در ذهنم گرفتم. گفت کو گپ زن، یک با برای شیخ همش گذرون. شیخ گفت ایو را پیشکی از یاد کرده خطا در پیش من نشان میتی. گفت یا شیخ یگون چیز دیگر روایت کن. 40 حدیث به اسناد در یک نشستن شیخ برای ترمذی گفته است. ترمذی 40 حدیث به همون ترتیبی که شیخ گفته بود با بروش بیان کرد از حفظ. گفت سبحان الله، مثل تو با این قوای حافظه در عالم آدم کم است. محمد تقی عثمانی روایت میکند، میگه از استادای خود شنیدم بار ترمذی هنگام سفر حج چشماش کور شده بود. بعضیا نفهمیدن میگن که ترمذی کوری مادرزاد است، حال اون که این صحت ندارد. شیخ انورشوی کشمیری به ثبوت رسونده است، نمیگه عاقبت الامر بعدها امام ترمذی چشمش کور شد از ترس بسیار، از گریه بسیاری که میکرد. از همین خاطر امام ترمذی در آخرهای حیات طبق اخبار نابینا شده بود است. در بالای شتر می آمد، در یک موضع رسید، سرش خم کرد، به رفیقاش گفت که سرتون خم کنی. همه حیران شدن. سببش پرسیدن که یا شیخ چرا امر مو کردی؟ گفت آخه درخت نمیبینی؟ من کو کورم شما کوره؟ درخت نمیبینید که اگر سرتون خم نمیکردید در درخت میخوردید. گفتن یا شیخ اینجا نه درختی نه ولو هیچ نیست، یک جای خالیه. در اضطراب غلطید. گفت سبحان الله، توقف کنید. کاروان همونجا متوقف ساخت. گفت به دهه نزدیکترین برند یک شخصی کانسول شو بیاری، در همینجا درخت بود، فلان سال من گذشته بودم، همینجا درخت بود که اگر سر خم نمیکردی سر در درخت میخورد، در شاخی درخت. اگر به شرطی که من خطا کرده باشم بعدی دیگر روایت حدیث بس میکنم. پس معلوم میگرده که قوای حافظم ضعیف شده است. وقتی که آوردن گفتن واقعا همین خیلی از 6-7 سال پیش در اینجا یک درخت نه چندین درخت ها بود در همین راه کاروانگذر. از بس که به کاروان خلل میرسوند از همون ریشه و بونش کندن پرتفتن شد. این است امام ترمذی و این بزرگی و به این مرتبه و به این منزلت. راستی که درباره امام ترمذی سخن بسیار است، اما متاسفانه وقت منتنگ است. امام ترمذی سال 279 در وطن خودش در شهر ترمذ عالم فانی را بدرود گفته و به سوی رحمت پروردگار، به سوی مغفرت پروردگار لبیک گویان شتابان رفت. خدا رحمت مغفرتش کند. و نهایت شیخ ششم اهل سنت و الجماعه کتاب سنن او در میان صحاح سته وارد است، شیخ ابن موجه قزوینی است. نامش محمد ابن یزید قزوینی، نام ای هم محمد است، محمد ابن یزید قزوینی. با قول اصح سال تولدش سال 209 است، یعنی که همسین سال امام ترمذی است. اگر چنده در بسیاری کتاب ها سال تولدش ذکر نشده است، اما سال فوتش همه صراحتا آوردیان. سال فوتش سال 273 است، میگن در 64 سالگیش از دنیا رفته است. اگر از 73 64 بگیریم هم 209 میمونه. امام ابن ماجه زاده شهر قزوین است. این قزوین یکی از شهرهای ایران امروزه است. در جوانی به سیر سیاحت برآمد، شام، حجاز، مصر،
عراقین، خراسان و دیگر شهر و مملکت هایی را که در اوجا حدیثا بدن یک زیارت کرد، حدیث زیاد برداشت و عاقبت الامر سنن خودش ترتیب داد که دارای 4341 حدیث است. جامع سنن ترمذی را فراموش کردیم عدد احادیثش بگیم. 3982 حدیث دارد جامع سنن ترمذی. سنن ابن ماجه 4341 حدیث دارد. این من برای طالب علم میگم که بعضی کنجکاوا هستن میپرسن شو، برای اون میگم که در خاطر تو بگیره تو جواب همین کنجکاوا را باید داده بتونی. کنجکاوایی هستن که حتی سوال میکنن که در جنت چند درخت باشد، چه جای آن که از سنن ابن ماجه و جامع سنن ترمذی سوالات کنن. و ابن ماجه یک حیات بسیار مشرف و پر افتخاری را گذراند و سال 273 در شهر قزوین از عالم گذشت. خدا رحمت مغفرت کرد او را و رفقایش که خدمت بسیار عزیز گرانبهای کردند. و این صحاح سیته که کتاب اینا هست در میان اهل سنت و الجماعه صحیح ترین کتاب ها حساب میخورند. واقعا در میان همین اصحاب صحاح سیته که روایت کردیم فقط در سنن ابن ماجه حدیث موضوع وجود دارد، در دیگرش نیست. مثلا ترمذی حدیث ضعیف دارد اما حدیث موضوع ندارد. در سنن ابو داود حدیث های ضعیف بسیار کم هستند، موضوع در برای اونو تصور کرده نمی شود. اما در سنن ابن ماجه محققین از 19 تا 25 حدیث موضوع پیدا کردند که همه الحمدلله تمام اهل حدیث از اینا واقف هستند، اینا را میدونن. زیرا سنن ابن ماجه شرح توضیح های زیاد دارد، حاشیه های زیاد بر او نوشتند. از جمله علامه بوصیری بر او شرح نوشته است، علامه سیندی بر او شرح نوشته است و شارح های زیاد امروزه هم هستند. هر یک حدیثی که موضوع است البته که قیدش کرده گرد. با تمام عالم اسلام حدیث های موضوع ابن ماجه معروف هستند و این از حسن سنن ابن ماجه چیزی را انشاءالله نمیکاهاند. پس این یک صحبت مختصری بود، علی قدر حال کوشیدیم هرچی مختصرتر هرچی مجملتر به سمع شما درباره اصحاب سنن اربعه ذکر کنیم تا اینکه ما و شما اولا بدونیم که چی بزرگها داریم، بعدا تقلیدی به همین بزرگها را پیشه کنیم. ما درباره اخلاق حمیده شو گپ زده نتونستیم، درباره ورع پرهیزگاری اونا که قسم به خدا آدم در تعجب میماند هیچ گفته نتونستیم، زیرا وقت بسیار مختصر بود. اما اونا دوستای خدا هستند، کسایی هستند که خدمت دین مبین اسلام و شریعت غرای محمدی را کردند. برای ما یک آثار بزرگ گذاشتند که از منحرفات ما و شما را باز داشتند توسط این آثار. خدا رحمت مغفرتشون کنه. پس ما باید آداب، اخلاق، طریقه زندگی، طریقه عمل، طلب علم و علم آموزی را از این بزرگوارا آموزیم. وقت هم به آخر رسیده ایستاده است. طبق عادت از مثنوی مولوی انشالله یک نظمی را براتون میخونیم و بعدا بعد به نماز شروع میکنیم. حضرت میفرماید عاشق بوده است در ایام پیش، عاشق بوده است در ایام خیش، پاسدار عهد اندر عهد خیش. گفت روز یار او کم شب بیا، که بپختم از پی تو لوبیا. یک عاشق بوده است عصرهای پیش، یک معشوق داشته است. یک روز معشوقش میگه که شو بیا برات لوبیا میپزم. این ما امروز مستیم، هر خیل گوشت با قبول نداریم. این لوبیا طعام پیش بده است یک زمانه برای مردم، که ببختم از پی تو لوبیا. در فلان حجره نشین تا نیمه شب، تا بیایم نیمه شب من بی طلب. اندران حجره نشستم بردبار، بر امید وعده آن یار غار. معناش فهمیده استی اخیا؟ هیچ اشکال نداره. بعد نصف اللیل آمد یاری او، صادق الوعد آن مه دلداری او. عاشق خود را فتاده خفته دید، بعد نیمه شب یارش میآید که این عاشق دعواگر به تخته پشت خواه خوراکش گوش فلک کار داره.
عاشق خود را فتاده خفته دید، اندک از آستین او درید، گردکان چندشان در جیب کرد، کی تو طفلی گیر این می باز نرد. لوک آستینش کمتر درآورد، در کیسهش ده 3-4 مغز داخت. گفت تالی کودک تو چه میکنی عشق عاشقی را؟ تو 4 مغز بازی که مرغزیده را خواب میبره و عاشق در شب وصال خواب نمیبره. آخه مرگ تو واری عاشقی با تخته پشت خوابی. چون صبح عاشق از خواب برجهید، آستین و گردکانها را بدید، گفت شاهی ما هم از صدق و وفاست، آنچه از ما میرسد آن هم ز ماست. سحر خیز 4 مغزکا را دید، لوی آستین شدید، گفت شاهی ما هم از صدق و وفاست. هر چیزی که وعده میته یاری ما به وعدش استوار است. خدای تعالی هیچ وقت خلاف وعده نمیکنه. آنچه بر ما میرسد آن هم ز ماست. هر بلایی که به سر میاد از دست خودمونای، از روی تنبلی خودمونای، از روی بی‌فراستی ما است. بعد حضرت نصیحت مو میکنه، خواب را بگذار امشب ای پدر، یک شب بر کوی به خوابان گذر. بنگر اینها را که مجنون گشته اند، همچه پروانه به عشقش کشته اند. آخی همون خواب ای سرت مانه که یک شب از بر خواب بگذر، تا یک به کوی به خوابا بگذر، تا یک تاریخ ورق گردان که بزرگایی را که خدمت کردیم ببین که چی بیدار خوابی ها میکردند. در شبهای محتاب شب امام بخاری حدیث می نویست از نور محتاب استفاده می بردن زمانهایی که چراغ نبود. ای مزور چشم بردار و ببین، چند گویی می ندانم آن و این. آخی خونت پری گندم که سر تا بردار یک بزرگا را ببین. ای با نمیدونی ای را نمیدانم او را نمیدانم و بیمار داری ترم بخوانی. همون مردکا را از مادرش و مادر عالم تولد نشده بودند، خواندند علم و مختن، به همین درجه و منزلت ها رسیدند. این ندانم آن ندانم بهر چیست، تا بگویی آن که میدانم کیست. تا نمیدانم همه دانم شود، تا نمیبینم همه بینم شود، وین ندانم هات میدانم شود. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.